با عرض سلام خدمت شما دوستان گرامی، امروز 30 سنبله و یا شهریور ماه 1404 می باشد. دوستان عزیز، چینل ما را لایک و سابسکرایب کنید تا از خبرهای روز آگاه شوید. تکمیل اردوگاه اسکن موقت 41,000 نفر برای مهاجران بازگشتی در مرز اسلام قلعه هرات. در مطبوعات استان هرات از تکمیل بخش بزرگ از تاسیسات اسکن موقت در مرز اسلام قلعه خبر داد و اعلام کرد که این اردوگاه ظرفیت پذیرش همزمان پیش از 41,000 مهاجر بازگشتی را دارد. روند ساخت این اردوگاه ادامه دارد و به گفته مقامات هرات این پروژه به زودی به طور کامل به بهره برداری خواهد رسید. تا اکنون 2 اردوگاه جدید و 4 سایبان به ظرفیت مجموع 16,000 نفر ساخته شده است و 3 سالن بزرگ به گنجایش 10,000 نفر نیز تکمیل گردیده است. سید مالک حسینی روز شنبه در حاشیه جلسه شورا برنامه‌ریزی مازندران که به حضور معاون رئیس جمهور در امور زنان و خانوادگی برگزار شد، گفت به همه استانداران کشور اعلام کردیم اگر نیاز به نیروی کار خارجی به هر دلیل از جمله این که نیروی کار ایرانی داوطلب نیست یا به اندازه کافی وجود ندارد، موجز به کارگر اتباع به صوبه شورای تامین صادر خواهد شد. با دولت محترم شخص های رئیس جمهور گفتیم خیلی از جاهای افاقنه اگر از کارگاه ها باغداری ها ارزم بزرگتون دامداری ها برن، چون کار سختی است و شبانه روزی هم پیگیر باشن، حتما این بخش آسیب خواهد دید. برن در قالب کفالت مثل کشورهای حوزه خلیج فارس، امارات، کویت، ارزم بزرگ مبارکتون، قطر، راحتی کفیل همه مسئولیت این اتباع خارجی رو میپذیره. وقتی پذیرفت، ما الان تهدید امنیتی داریم متاسفانه، حتما هم باید با نگاه امنیتی دنبال کنیم، ولی بهترین کار اینه که کفالت بگیرن، در قالب کفیل بتونن کارشون رو انجام بدن. این هم مکاتبه کردیم که انشالله کار انجام بشه و مشکل برطرف بشه.